نه بیارم حتما میده. سلام، خوبه؟ این دستتون درد نکنه. ببخشید من اینا رو چیز بزن دستتون میره. مرسی. این هم میشه. مرسی، دستتون درد نکنه. میشه بذارین اینجا. چرا ماسک ندارید؟ دیگه همش مغازه این دیگه. خب مغازه این مشتری که میان نباید ماسک بزنید. ببخشید من یکم وسواسی هم حساس هم سر همون. مرسی. دستتون درد نکنه. فقط چقدر شد؟ قابلش من نمدش. مرسی. 80 تومن قابلش من. خب اینم مرسی. ببخشید نمیدونم بذارم. پیچ پیچم میگم ببخشید الان رفتم چیز کردم، رفتم گشتم کارتام پیدا نکردم. فکر کنم توی مغازه که نیم ساعت پیش رفتم خرید کردم جا گذاشتم. بعد اگه میشه شماره تماس یه چیزی به من بدین من بعداً چیز کنم. بفرمایید. برای کار اسمتون اسمتون چیه؟ آقا آره. فقط چیز مشکلی واسهتون پیش نمیاد که نه مغازه ما خودمون کنه. میگم بهتون نمیخوره فیک باشینا. پرستیژتون استایلتون اینا اصلا نمیخوره فیک باشین. فقط خودتون همیشه میارین یا کسی پیک دارین؟ پیک داریم، بچه ها نبودم گفتیم این روز میشه واسه من از این واسه فشن فقط خودتون بیارین؟ چشم. واسه کسی دیگه نبرین ها، فقط واسه من بیارین. باشه؟ دستتون دردم. یه لحظه وایسی من ببینم کارت مامانم تو کشه بیار، اگه هستش بیارم واسه تون. فکر کنم امروز روز شانس شما نیست. کلا رفتم گشتم کارت مامانم نبود. بعد به خاطر کرونا اصلا ما پول نقدم نمیگیریم. بعد اینکه یه چیزی میتونم بهتون بگم. از اونجایی که خیلی با معرفتین و خیلی خوبین، من یه چند بارم شما رو دیده بودم در مغازه و اینا. بعد راستش خوش آمد از شما. بعد شمارتون رو در مغازه برداشتم دیگه. الانم که قسمت شد خودتون اومدین واسم آوردین، شمارتون هم گرفتم. مرسی، ممنونم. ولی لطف کنیم پول بزنیم ممنون میشیم. خب جور دیگه میتونم باتون حساب کنم چون الان کارت ندارم. بیایم مغازه. تنهایی؟ تنها بچه‌ها که هستم. ای بابا خجالتیه؟ میشه موقعی بیام که تنها باشین خودتون باشین فقط؟ شمارتون هم که دارم بهتون زنگ میزنم دیگه. چی یعنی چی؟ خوش آمده ازت دیگه. بهت گفتم دیگه، گفتم خوش آمده ازتون. چی نمیشم؟ به عشق توی نگاه اعتقاد داری؟ آره. خب من دفعه اولی که شما رو دیدم واقعا عاشقتون شدم. خیلی هم دوستتون داشتم. خیلی خوش آمد واقعا ازتون. بعد اینکه می‌خواستم اوکیشم باهاتون ولی نمیدونستم چه جوری. این سوال بکنم؟ بله بفرمایید. شما همیشه اینجوری راحت کنیم صحبت می‌کنیم با من؟ نه عزیزم، من فقط با تو این شکلی ام. نمیدونم بخور. اینکه خوش آمد ازت رو نمیفهمی؟ به نگاه اول عاشق باشی من نمیدونم یعنی چی. آخه گفتی که اعتقاد دارم ولی الان نمیتونی درک کنی. درسته؟ ای بابا نمیدونم.
چجوری بهت بفهمم؟ خوش آمده دیگه، دوست دارم باهات بیشتر صحبت کنم، بیشتر در من میرم ارتباط مغازه باشم. شما بعدش میخوام بیشترش نشم، میگه میرم مغازه شما بیان چیز کنم حساب کنم. نیست من برم. میخوای بیا بشین داخل، یه چایی یه آبی مرسی بیارم واسه مامانم نیم ساعت دیگه میاد، اگه چیزی بیا بشین من چیز کنم. نمیای داخل؟ نه مرسی. خب یه لحظه وایسا برم ببینم چیزی هست. نمیاد تو کم روه خیلی. تا اینجاش که من رفتم اینجاشم ولی میرم نبود. بعد اینکه من واقعا از شما خوش آمده، یعنی هیچ راهی نداره من بتونم باهاتون صحبت کنم یا مرسی. بیشتر آشناشیم با هم. نه. واسه همینم گفتم دوست دارم که خودتون واسم پیک بیارین که واسه کسی دیگه ای نبرین، کارو انجام میدم ولی نه مرسی. چون خیلی وقتم هستش که میبینمتون و اینا. من دیرم شده، من دیگه میرم. ای بابا فکر کنم اصلا پا نمیدی. باشه بعد از ظهر میارم واسه. مرسی. خدا نگهدار.